درود شنوندگان گرامی، گفتارمان را از سلسله خوانش ادبی آغاز می‌نماییم. با توجه شما کتاب کسینوفونت تحت عنوان کروشنامه در ترجمه، تحریر، سرسخن و توضیحات دکتر علم‌های فلسفه پروفسور رمضان نظریف در قرائت کارمند شایسته تاجیکستان علیزاده عبدالرشید خوجمقل تقدیمتان می‌گردد. گفتار 26. سلسله مذکور با هدایت و دستگیری اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان به چاپ رسید. کروشنامه اثری است که تربیه سرلشکر و حاکم آرمانی مردم فارس را در دوره هخامنشی‌ها تصویر می‌کند. آن همچون رمانی تاریخی، ترجمه حالی و دستورنامه اداره کنی و راهبری تعبیر می شود. در آن در برابر هنرهای جنگی و لشکرکشی و صنعت جنگ و محاربه ها، همچنین دستورهای سیاسی و اخلاقی در آمیزش با قصه های مردمی، ترجمه حالی و تخیلات بدیعی تصویر می یابد که اکثر آنها در دایره طبقه برگزیده افین صورت گرفته است. همچنین کروشنامه درباره خصلت و سیرت کوروش بزرگ معلومات می‌دهد. کتاب سیوم، بابی سیوم. روزی دیگر کوروش سفیر خود را با پیامی به نزد شاه هندی فرستاد تا هر آن چیزی را که در سخنرانیش گفته بود به شاه هند برساند. یک جای با سفیر کوروش شاه ارمنی و خلدانیان اشخاصی را که برای این کار موافق می دانستند به آنجا فرستادند. آنها می بایست در سخنرانیشان که با آن به شاه هندوستان مراجعت کردنی بودند کوروش را دستگیری نموده به طوری باید و شاید او را ستایش می کردند. پس از آن کوروش به کارهای قلعه مشغول شده آن را به قرارگاه نظامی خیلی قوی و با تمام لوازمات ضروری مجهز شده مبدل ساخت. او یکی از مادها را سردار قرارگاه نظامی تعیین کرد که به اندیشه او به کی اکثر بیشتر خوش خواهد آمد. سپس او از کوه‌ها فرآمده با خود قوه نظامی را که با آن به ارمنستان آمده بود گرفته با آن باز گروه‌های جنگی ارمنی ها و تا 4000 خلدانیان را که بهترین جنگاوران حساب می یافتند علاوه نمود. هنگامی که کوروش به صحرای ارمنستان فرآمد تمام اهالی زنان و مردان از خانه‌هایشان بیرون آمده و پیشوازی او برآمدند و از عهدگزاری صلح شادمانی می نمودند. گرانبهاترین چیز و چاره‌ای در بساطشان بوده را به او همچون تحفه تقدیم می نمودند. شاه ارمنستان از این کارشان به خشم نمی آمد و باوری داشت که احترامی که تابعانش به کوروش به جا می آوردند به او خیلی پسند خواهد آمد. نهایت به استقبال کوروش زنی شاه ارمن با دختران و پسری خردیش برآمدند و تحفه های گوناگون و این چنین طلایی را که قبلا کوروش از گرفتن آن خودداری کرده بود می آورد. کوروش این را دیده گفت: شما مرا مجبور نخواهید کرد که برای اعمال نیکی در این معرکه های حربی به انجام رسانیدم پول بگیرم و تو ای زن این طلایت را گرفته براحت برو. نگذار که شاه ارمنی آن را
در خاک گوراند، بلکه با این طلا برای پسرت زیباترین اسلحه جنگی بخر و او را به نبرد فرستان. با پولی باقی مانده باشد برای خودت همسر و دختران و پسرانت چیزهایی بخر که خودتان و زندگیتان را زیب و زینت می بخشد و حیاتتان را گواراتر می گرداند. در خاک باشد تنها جسدهای آدمان پس از مرگ آنها گور کرده می شود. این را گفته کوروش رفت. با او شاه ارمنی و همه ارمنی های باقی مانده که آنها را خیرخواه و شریف می نامیدند همراه بودند. همین طور او را تا سرحد گسیل کردند. شاه ارمنستان همراه کوروش قوه نظامی زیادی فرستاد. این کار به او از آن سبب میسر گردید که در مملکتش صلح پایدار گردیده بود. کوروش از نزد آنها رفت و خود را نه تنها با مبلغ پولی تأمین کرد، بلکه به فضل چنین طرز رفتارش امکانیت پیدا کرد که در صورت ضرورت تعدادی باز هم بیشتر به دست آوردن آن را داشته باشد. کوروش اردوگاهش را در منطقه نزد سرحدی مستقر ساخت. روز دیگر او به کیکسر که در نزدیکی آنها بود موافق وعده‌اش سربازان و مبلغ پولی فرستاد. خود کوروش همراه تیگران و پارس‌های اشرافترین با اشتیاق کلان و شکار حیوانات وحشی در هر جایی که پیدا می نمودند مشغول بودند. به ماد آمده او پولها را به تاکسی ارخهایش به قدری که برایشان لازم بود تقسیم کرد و این کار را به هدف انجام داد که آنها نیز تابعان خود را که سزاوار مکافاتند روح بلند نمایند. کوروش باوری داشت که اگر هر کس وظیفه خود را اجرا کرده به تعریف و ستایش سزاوار گردد، در آن صورت تمامی نقشه هایش عموماً نتیجه با برار خواهد داد و خود او نیز اگر چیزی را پی برد که سپاهش را بهتر کرده می تواند، در حال آن را به دست می آورد و به سربازان خدمت نشان دادش تقسیم می کرد و باوری داشت که همه چیزی نکو و شایسته در سپاه خود او را همچون سرفرمانده زیب و زینت می دهد. کوروش از حساب مبلغ جمع آوردهش مکافاتها را تقسیم نموده، بعد تاکسی ارخها، لاخها و همه جنگاورانی که با مکافات سرفراز شده بودند رو آورده با چنین سخنرانی مراجعت نمود. دوستانم، ما باوری داریم که حالا ما تمامی اساسها را داریم که از صمیم قلب شادی نماییم، زیرا در اختیار ما مبلغ فراوان است و از این رو آن برایمان امکان می دهد که اشخاص دیگر را به خواست خودمان مکافات دهیم و برای خودمان نیز مکافات گیریم که اگر به آن سزاوار باشیم. اما نباید فراموش کنیم که چگونه قهرمانی هایی بودند که سببگار اساسی همه این خیر و برکت ها گردیده بودند. این سبب ها را با دقت موردی بررسی قرار داده شما برایتان کشف می نماید که آن هم مهارت صرف نظر نمودن خواب در جایهایی است که ضرورت داشت و هم قابلیت به آسانی تاب آوردن
به دشواری و مشقت‌ها، راهپیمایی‌های با سرعت و استواری در مقابل دشمن بودند. شما جنگاوران در آینده هم باید همین گونه دلیر و شجاع باشید و در خاطر نگاه دارید که اطاعتکاری، متانت، قابلیت تاب آوردن به خطر و دشواری ها در لحظه های آزمایش های سنگین خیر و برکت و شادمانی های بزرگ می آورد. هنگامی کوروش باوری حاصل کرد که جنگاورانش به قدر کافی برای برداشتی وزنینی و دشواری هایی که به کارهای حربی دخل دارند آب و تاب یافته و آماده اند و روحیه جنگی آنها چنان قوی است که به دشمن با نفرت مناسبت کنند، استفاده سلاحشان را ماهرانه تعلیم گرفتند و به فرماندهان با کمال میل اطاعت می کنند. نهادش را خواهش فوراً شروع نمودن عملیات جنگی به مقابل دشمن فرا گرفت و با این نقص می دانست که تأخیر در این کار به سرفرمانده گران می افتد، زیرا در این صورت قسم زیادی جد و جهدی برای آماده ساختن قوه های جنگی صرف شده او برباد می رود. علاوه بر این کوروش در سلاحش دشمنی را مشاهده نمود که با آن سربازان زیاد با همدیگر مناسبت می کردند. سبب این بلند شدن شهرتخواهی جنگاوران بود که با هم به مسابقه وارد می گشتند. این عامل هم او را تشویق می داد که هرچی زودتر سربازان را به جنگ برد. کوروش خوب می فهمید که خطرهای عمومی اشتراک کنندگان معرکه جنگی را به هم نزدیک می کنند. در این حالت آنها حسد از اسلحه زیبای بعضیها، خواهش شهرت پرستی دیگران را از بین می برند. برعکس آنها چنین همصفانشان را تعریف و ستایش نموده درک می کنند که شهرت خواهی آنها برای به دست آوردن غلبه که منفعتی عمومی همگان است کمک می رساند. بنابراین او کوشش به خرج می داد که سربازانش را هرچی بهتر مسلح نموده هر یک واحد نظامی را به ترتیب نمونوی رساند و سپس میری ارخها، خیلی ارخها، تکسی ارخها و لاخکها را دعوت نماید. این فرماندهان به هیئت واحدهای نظامی تکتیکی داخل نمی شدند و هنگامی که ضرورتی به فرماندهان چیزی را خبر دادن یا شنیدن فرمان او پیدا می شد، واحدهای نظامی به فرماندهان باقی نمی ماندند و همه آنها را در جایشان داده کدرخها و گیکسدرخها راهبری می نمودند. وقتی که فرماندهان جمع آمدند، کوروش آنها را در پیشا پیش قطارهای سربازان صف آراسته برد و نشان داد که سپاه در کدام حالت اعلای آماده باش قرار گرفته است و این چنین فهماند که قوه هر یک گروه نظامی متحد در چی ظاهر می گردد. پس از آن که فرماندهان دعوت شده نیز از شوق و خواهشی هرچی زودتر آغاز یافتن عملیات جنگی به شوق آمدند، کوروش فرمود که به نزد گروه‌های جنگیشان بیروند و تابع آنشان را محض همان طوری که کوروش الهام بخشیده بود روح بلند سازند. کوروش در نزد آنها وظیفه گذاشت که در وجود هر یک جنگاور شوق و هوس را برای کارنمایی‌های حربی بیدار کنند تا که همه با طبع خوش و باریده به معرکه جنگی برآیند. صبح باید همه در نزد دروازه قصر
که اکثر جمع می آمدند. فرماندهان پراکنده شدند و به اجرای هر آن چیزی که کوروش فرموده بود شروع نمودند. صبح بر وقت روز دیگر آنها به نزد دروازه قصر آمدند. کوروش همراه آنها به نزد کیکسر رفت و به شاه چنین گفت: میدانم کیکسر، تو کیها باز درباره آن چیزی که من به تو گفتنیم از من بیشتر اندیشه میرانی، اما تو شاید شرم داری که اندیشه خود را به طور آشکارا بیان کنی تا که گویا خراجات نگهداری ما برایت وزنینی نآورد. اگر ضرورتی به معرکه حربی رفتن ما را خاطر رسان کنی. اما از بس که خودی تو خاموشی را اختیار کرده ای، من از نام تو و از نام خودمان سخن خواهم گفت. همه ما که در حالت آماده باشی پره جنگی قرار داریم، تصمیم گرفتیم که به محاربه وارد گردیم. انتظار نشویم که دشمنان به ملک تو هجوم آورند و خاموشی را اولا ندانسته زودتر به خاک دشمن زده درآییم. در حقیقت ما حالا در زمین تو قرار گرفته بیشعورانه به تو زیان می رسانیم. اما اگر ما به خاک دشمن هجوم کنیم، به عقب نگاه نکرده و خراب کردن ملک وی شروع می کنیم. آخر اکنون مجبور هستی که ما را سرپرستی نمایی و برای آن مبلغ کلان صرف می کنی. برعکس اگر ما به معرکه حربی وارد گردیم، از حساب دشمنان خودمان را تأمین کرده می توانیم. اگر در آنجا ما را خطرهای بزرگتر از خطرهایی که در اینجا به ما تهدید می کنند انتظار می بودند، شاید ما می توانستیم راه حلی برای ما نسبتاً بی خطر را انتخاب نماییم. اما به هر حال ما خواه در اینجا بیمانیم و خواه و کشوری دشمن زده در آمده در آنجا با او روبرو می شویم، باید با همان یک دشمن جنگ کنیم. خودمان باشیم، ناوابسته از آن که دشمن را در اینجا انتظار یا در زمینش با او روبرو می شویم، بی تغییر باقی می مانیم. به ضمن این در سپاهمان روحیه جنگی اگر خودمان بر ضد دشمنان برایم و مثل آدمانی رفتار نکنیم که به اختیار آمدن دشمن را انتظاری می کشند، تقویت یافته استوار می گردد. در نوبت خود دشمنان از ما بیشتر هراس می برند، زیرا خبردار می شوند که ما در خانه امان نشسته عموماً از ترس به لرزه نمی درآییم، بلکه از نزدیک شدن آمدن آنها آگاه شده خودمان به سوی آنها حرکت می نماییم تا زودتر با آنها به جنگ درآییم و منتظر نمی شویم که دشمن سرزمین ما را خراب نماید، بلکه پیش از وی مملکت وی را تخریب خواهیم کرد. شما گفتار 26 را از سلسله خوانش ادبی از روی اثر کسینوفونت تحت عنوان کروشنامه در ترجمه، تحریر، سرسخن و توضیحات دکتر علم‌های فلسفه پروفسور رمضان نظریف در قرائت علیزاده عبدالرشید خوجمقل شنیدید. کارگردان شیرعلی نغزلی، صدابردار کریم جان حمیدزاده.